مقامات روسیه می‌خواهند شهروندی مهاجرانی را که به گفته آنها گویا با راه‌های غیرقانونی به دست آمده است بکار کنند. در این باره روز 27 مارت دمیتری مدویدیو معاون رئیس شورای امنیت در جلسه بین اداروی اظهار داشت. به گفته او مهاجرانی که با راه‌های غیرقانونی وجود گرفتند باید در برابر منصبدارانی که اسناد آنها را قبول کردند به جوابگری کشیده شوند. این در حالی است که شهروندی با اجرای شرط‌های معین بعد از تفتیش و مرحله‌های طولانی داده می‌شود. باید اجازتنامه و سندهایی که به آنها دادند به اعتبار کرده شود و خود شهروند خارجی را از کشور بیرون کنند. در مجموع اگر شهروندی روسیه را غیر قانونی گرفتند آن را نیز باید به اعتبار کنند. به گفته مدویدیو ماموران انتظامی روسیه مبارزه با مهاجرت غیرقانونی را تقویت دادند. سال گذشته دادستانی هنگام قانونی گردانی در کشور حدود 30,000 قانونشکنی را آشکار کرده است. مدویدیو تاکید نمود که مقامات باید در همه مرحله ها شروع از ثبت نام شهروندان خارجی، ضمن دادن پروانه اقامت و کار و در رفته سپاریدن امتحان زبان امکان سوء استفاده را از بین ببرند. این دعوت دمیتری مدویدیو در شرایط صدام می‌دهد که طبق معلومات وزارت کارهای داخلی روسیه در یک سال گذشته دریافت شهروندی این کشور تا حد نهایی دقیق‌ترش تا 45% کم شده است. بر پایه امور نوی این نهاد در سال 2024 همگی 209,000 نفر شناسنامه روسی گرفتند که پسترین نشان دهنده در 5 سال اخیر میباشد. اما تعداد مهاجرانی که از روسیه اخراج کرده شدند برعکس به طور رکوردی بلند شده است. وزارت کارهای داخلی این روند را با پرزور کردن نظارت در ساحه مهاجرت ربط می‌دهند، ولی تحلیلگران در صحبت با نشریه کمیرسانت سبب را از جمله به حمله تروریستی در کراکوس و جلب شهروندان به جنگ اوکراین پیوند دادند. عین زمان در امور نشر کرده وزارت کارهای داخلی روسیه دیده می شود که در این مدت 1757 کس را از شناسنامه روسی محروم کردند. ماه آگوست سال 2024 رئیس جمهوری روسیه ولادیمیر پوتین قانون درباره ثبت نام حتمی حربی پس از گرفتن شهروندی روسیه را امضا کرد. رعایت نکردن این طلبات اساس برای محروم نمودن از شهروندی روسیه می‌گردد. این قانون اساساً به مهاجران از آسیای مرکزی داخل داشت. در پی همین قانون حالتهای زیادی بیکار کردن شهروندی زادگان تاجیکستان رسانه‌ای شد.